من شنیده بودم که ازم رو گرفتی. دیگه جلوم ظاهر نمیشی. یواش حرف بزن، ممکنه صدات بره داخل. اون وقت همه میفهمن که من چایی تو برات آوردم. یواشکی اومدی؟ به چه مناسبه؟ مناسبتی نداره. پس چی؟ راستش ناراحتم، چون تو داری میری. میخوای همینجا بمونم؟ تیفونه. دخترت خیلی عاقل و فهمیده و باهوشه. اول باید در موردمون بهش میگفتی و بعد منو اینجا میآوردی. اصلا فرصتش پیش نیومد که بگم. واسه همین 3-4 روزی ازت مهلت میخواستم. فیض‌الله، من فرصت نداشتم. میدونی من گزینه‌های زیادی داشتم. اگه تو چند روز دیگه معطل میکردی اون وقت من با یکی دیگه رکشی، شامو حاضر کن دخترم.